سلام بچه ها، روزتون بخیر. بچه ها اول باید یه سری اندازه ها رو روی بدن شخص بگیریم تا بتونیم الگوی شلوار خوبی براش بکشیم. دور کمر، دور باسن، قد داخل پا، قد شلوار، دور زانو، دور گشادی دمپای شلوار و دور روند. اینا اندازه های مهم توی شلوارن تو کشیدن یه الگوی خوب. کار اولی که باید بکنید اینه که دور کمر شخصی بند میبندین، 3 تا انگشتتون رو اینجوری میچسبونید به هم. وقتی بذارید زیر این بند، زیر انگشتتون میشه دور کمر شلوار. پس دور کمر شلوار رو با دور کمری که برای لباس الگو کشیدن لباس میگیریم فرق داره. اینجا میشه دور کمر شلوارش. از همینجا تا زمین میشه قد شلوارش. داخل فاق متر رو میذارید تا پایین، داخل فاق به یک سمت میشه قد توی پا. بعد کافیه که پاشو بذاره توی قسمت بلندی، دور زانوشو میگیرید ولی جذب نمیگیرید که بتونه راحت راه بره. میشه دور زانو. گشادی پایین شلوارم که هر چقدر بخواد میشه دمپای شلوار و دور باسن هم که برجسته ترین قسمت باسن و دور رون هم بچه ها قشنگ برجسته ترین قسمت رون که خیلی نزدیک به فاقش میشه. برای کنترل الگو ما دور رون رو لازم داریم. این اندازه ها رو بگیرین دقیق، بریم با هم دیگه الگو رو بکشیم. خب بچه‌ها برای کشیدن الگوی شلوار ما به این اندازه ها احتیاج داریم: قد شلوار، قد توی پا، دور باسن، دور کمر. اینجا دور کمر منظورم دور کمر لباس شخص نیست. دور کمر شلوار بهتون گفتم به اندازه 3 تا انگشت از دور کمر شخص بعد بیاید پایین، دور کمر شلوارش میشه. دور زانو و دمپای شلوار. این اندازه‌هاتون رو کنار کاغذی که دارید الگو میکشید بنویسید، لازمتون میشه. خب برای کشیدن الگو بچه‌ها ما به یه مستطیل احتیاج داریم. مستطیلی که می‌خوایم بکشیم، من حالا با اندازه 1/2 دارم میکشم. مستطیلی که داریم میکشیم بچه‌ها به قد شلوارمونه. پس من یه مستطیل میخوام بکشم به طول قد شلوارم که الان میکشمش. خب عرض مستطیل هم خیلی مهم نیست چون ما باید این خطا رو ادامه بدیم و بعد ازشون استفاده بکنیم. ببینید من این عرض مستطیل رو هم همینجوری یه خطی کشیدم. حالا روی این قد شلواری که از بالا کشیدم باید یه سری اندازه ها رو مشخص کنم. اینجا میذارم نقطه 1 که بچه‌ها به کمک این نقاط من اندازه ها رو راحت تر بهتون میگم. اولین نقطه‌ای که روی این خط عمودی باید مشخص کنیم که میشه نقطه 2مون، 1/4 بچه‌ها دور باسنتونه. یعنی از این نقطه 1 تا نقطه 2 میشه 1/4 دور باسن. باید بیاید پایین. اندازه بعدی قد شلوارمونه که از این نقطه تا این نقطه است. درست این نقطه رو میذارم نقطه 3 که قد شلواره. حالا 190 هر چقدر که هست این قدر رو میکشی. قد بعدی بچه‌ها قد زانوی ما هستش که یکی از قدهای مهمه توی شلوار، که قد زانو رو به اندازه 1/2 اندازه قد توی پا به اضافه 1/10. پس برای اینکه از نقطه 1 تا نقطه 4 بیام کافیه که قد توی پا رو، اون قدی که اندازه گرفتین داخل پا رو، یک بار بیاید قد داخل پا رو تقسیم بر 10 بکنید به اضافه یک قد داخل پا تقسیم بر 2. این عددی که به دست میاد رو با هم دیگه جمع بکنید میشه قد زانو که الان برای من تقریبا شده 45. پس این شماره 4 من میشه قد زانو. همه این اندازه ها رو که مشخص کردید بچه‌ها به سمت چپ گونیا کنید. ببینید خطاش رو به سمت چپ گونیا میکنم چون من این خطا رو لازم دارم روشون. خب اندازه عمودی بعدی که دارم بچه‌ها از نقطه 2 فاصله بین 1 تا 2 رو تقسیم بر 3 میکنم. 1 تا 2 1/4 دور باسن بود، عددش رو تقسیم بر 3 میکنم. الان مال من 1/4 دور باسنم 25 بود، تقسیم بر 3 کردم 8.3 تقریبا میشه اینجا میشه نقطه 5 من. اینم از نقاط مهم شلواره. این عدد رو هم، این خط رو هم به سمت چپ بچه‌ها میام میکشم و گونیا میکنم. خب بعد از اینکه این نقاط عمودی رو مشخص کردیم باید بریم سراغ نقاط افقی کارمون. نقاط افقی که لازم داریم، اولین عددی که لازم داریم بچه‌ها عدد 6 و اون میشه این فاصله، یعنی 1/4 دور باسن منهای 1/4 دور باسن هم الان 100 بود میشه 25. یه منهای 1 هم کنم میشه 24. 24 رو مشخص میکنم بچه‌ها. ببینید اینجا میشه عدد 6 روی همین خط افقی که کشیدم از نقطه 5. 1/3 این فاصله رو اومدم بالا شد 5. 1/4 دور باسن منهای 1 رو میرم جلو میشه عدد 6. عدد 6 رو که به دست آوردم روی همین خطی که فاصله بین عدد 5 و 6، بذارین این خط رو پررنگ کنم توی تصویر بهتر دیده بشه، به سمت بالا گونیاش میکنم. ببینید به سمت بالا گونیا میکنم. وقتی که خط 1 رو قطع بکنه اونجا میشه نقطه 7. خط 1 هم پررنگ کنم. ببینید اینجا میشه نقطه
7 من. خب یعنی بالای الگوی شلوار. پس اینجا شد 1/4 دور باسن منهای 1 6 رو به دست اومد، 6 رو عمود کردم به سمت بالا. نقطه ای که خط یکم رو قطع کرد شد نقطه 7 من. خب حالا من یه نقطه 8 هم میخوام برای اینکه بعداً بتونم فاق شلوار رو بکشم. نقطه 8 رو چجوری به دست میارم؟ بچه‌ها کافیه که از نقطه 6 به اندازه 1/20 باسن به اضافه 1 دور باسن هم 100 1/20 تقریبا میشه 1/10 میشه 10 1/20 میشه 5 به اضافه 1 میشه 6 سانت. برای من 6 سانت شد. 6 سانت میرم جلو و علامت میزنم. اینجا میشه نقطه 8. پس از نقطه 6 به اندازه 1/20 دور باسن به اضافه 1 رفتم جلو، علامت زدم. فاصله بین 5 تا 8 رو هر چقدر که بود تقسیم بر 2 میکنم. الان برای من اینجا تقریبا 30 وسطش میشه 15. اینجا میشه نقطه 9 من بچه‌ها. نقطه 9 من یکی از نقاط مهم شلوار منه. چرا؟ چون میشه خط اتوی شلوار من. خط اتوی شلوار توی الگوی جلو دو تا هست. یکی این که من تمام اندازه های زانو و دم پا و روی این خط جابجا میکنم و اندازه میزنم. و دوم این که پنس کمرم رو ببینید الان تو خط کمر من به اندازه 1 سانت سمت چپ میرم، 1 سانت سمت راست میام، همین خط اتو رو امتداد دادم تا کمر و این ساسون رو میکشم. چرا؟ دو طرف خط اتوم این ساسون رو میکشم. پس 1 سانت به این سمت، 1 سانت هم به اون سمت. هر جا که این خط اتوی شلوار من خط زانو رو قطع کرد میشه نقطه 10 من و هر جا که خط دمپام رو قطع کرد میشه نقطه 11 من. درست شد؟ این نقطه بالا رو نقطه 12 اسمش رو میذاریم. نقطه‌ای که خط کمرم رو خط اتو قطع کرده میذاریم نقطه 12. از نقطه 7 مون وقتی که از نقطه 6 اومدیم بالا شد 7. 1 سانت میام داخل بچه‌ها، اسمش رو میذارم نقطه 13. از نقطه 13 من میام به نقطه 6 هم وصل میکنم. چرا؟ چون جلوی شلوارم یه کوچولو انگار که لقی بگیرم اون قسمتی که قراره زیپ بخوره. برای تعیین کمر شلوار از این نقطه 13 به اندازه 1/4 دور کمر به اضافه این پنس 2 سانتی که داشتم، پس 1/4 دور کمر شلوارتون ها که اندازه گرفتین به اضافه این پنس 2 سانتی از اینجا میام این و دور کمر شلوار من 76 بود، پس میشه 1/4 تقریبا 19 به اضافه این 2 سانت میشه 21. من 21 رو اینجا علامت میزنم، این میشه 21. اینجا میشه نقطه 14 من. از نقطه 14 بچه‌ها باید به این نقطه 5 بیام وصل بکنم. ولی ببینیم به این حالت یه حالت انحنای گودی کنار کمر به باسن یه ذره فرم اینجوری بهش بدید. نگاه کنیم به این حالت. حالا شما با خطکش بزرگتر که بکشین یه ذره فرم بدین که بخواد وقتی به باسن برسه یه ذره انتها خط صاف نباشه. درست شد؟ بعدش میام سراغ زانو و دمپام. خب دور زانوم 48 بود. 48 رو تقسیم بر 4 میکنم میشه 12. 12 رو منهای 1 میکنم میشه 11. روی خط زانو از 2 سمت خط اتو 11 سانت بیرون میرم. سمت چپ نقطهش رو میذارم میشه 15 و سمت راست هم نقطهش رو میذارم میشه 16. بعد از این میرم سراغ دمپا. دمپام 42 بود تقسیم بر 4 میشه 10.5 منهای 1 میشه 9.5 که به سمت چپ و راست میرم 9.5 سانت. به سمت چپ میرم میشه نقطه، به سمت راست معذرت میخوام 17 و به سمت چپ میرم میشه اسم نقطهش 18. خب اول میام اینا رو به صورت خط صاف از نقطه 5 به 15 وصل میکنم به این حالت و از 15 به 17 که دمپامه دوباره از نقطه 8 به نقطه 16 و از 16 هم به نقطه 18. ولی بچه ها این قسمت الگوی من قسمت رون منه. بهتره که یه کوچولو بچه ها به سمت داخل انحنا زیاد نگیرید بعد خطتون اون وقت سر رونتون تنگ بشه. یه کوچولو ببینید من یه ذره به سمت داخل انحنا دادمش، یه ذره خیلی کم. اصلا فکر کنید وسط الگو رو شما 1 سانت بیاید داخل و این رو منحنیش بکنید. خب این از این. هر جا که این خط من خط اولیه خط 2 من رو قطع کرد، این خط 2 من بود، هر جا که این خط قطع کرد اینجا رو میذارم نقطه 19. این نقطه 19 جز نقاط مهم منه چون به کمکش میخوایم فاق شلوارمون رو بکشیم. از نقطه 19 به نقطه 6 وصل میکنم، وسطش رو پیدا میکنم 1 سانت میام داخل و این رو ببینیم به این حالت گردش میکنم. اینجا فاق جلوی شلوار من شد. درست شد؟ از نقطه 6 و نقطه 13 هم بچه ها 3 سانت باید برید بیرون به این حالت و این رو بکشید. این نقاب جلوی شلوارتونه. اینجا ببینیم به این حالت. اینو که کشیدم این نقاب جلوی شلوارمونه که لازممون میشه.
خیلی خوب، الان الگوی جلوی من تقریبا تموم شده. بذاریم براتون جیب رو هم بکشم. از نقطه 14 به اندازه 6 تا 7 سانت میایید جلو و به اندازه 12 سانت روی این خط میایید پایین. اینجا به شکل جیب ببینید، به این حالت به صورت صاف میاریدش، کج میکنیدش، خطش رو میکشید. اینجا هم میشه جیب جلوی شلوار من که بعد خودتون میتونید کیسه جیب رو هم طراحی کنید. پس اینجا شد جیب شلوار من. 6 تا 7 سانت میام داخل از نقطه 14 و از اینجا هم به اندازه 12 سانت میام پایین. ببخشید این خط بود اشتباه کشیدم. به اندازه 12 سانت میام پایین. این قسمت میشه جیب شلوار من. حالا این از الگوی جلو میریم الگوی شلوار به این شکلی که بچه‌ها الگوی جلو و پشت روی هم دیگه کشیده میشه و بعد ما حالا پوستیش میکنیم در میره. حالا من میرم الگوی پشت شلوار رو با یه رنگ دیگه روی همین میکشم که شما بهتر متوجه بشید. برای ادامه کار باید الگوی پشت رو بکشیم. بچه‌ها برای کشیدن الگوی پشت از نقطه 20 بر شروع کنیم تا 19 برای الگوی جلو رفته. از نقطه 2 به اندازه 4 سانت میام بالا، میشه نقطه 20 من به این حالت. از نقطه 9 که نقطه خط اتو بود 2 سانت میرم به سمت چپ، میشه نقطه 21 من. بچه‌ها این نقطه 21 هم باز به اندازه نقطه 9 مهمه. چرا؟ چون که خط اتوی شلوار رو توی پشت کار برای ما مشخص میکنه. این رو هم باز بچه‌ها به سمت پایین ببینید به این حالت عمودش میکنم، همینجور بره پایین. خط اتوی شلوار در پشت کار من هست. خب نقطه 20. پس از نقطه 2 4 سانت اومدم بالا، شد نقطه 20. از نقطه 9 هم 2 سانت رفتم به سمت چپ، شد 21. خب حالا از نقطه 21 میخوام نقطه 22 رو مشخص کنم. چه جوری مشخص میکنم؟ فاصله بین 5 تا 6 دو تا نقطه بود که رو الگوی جلو بود. هر چقدر که بود بچه‌ها تقسیم بر 4 میکنم. ببینید الان فاصله من 24. تقسیم بر 4 میکنم میشه 6 سانت. از نقطه 21 6 سانت میرم به سمت چپ، نقطه 22 به دست میاد. نقطه 22 درست شد. خط 21 تا 22 تا 20 رو میکشم. خط 22 تا 20. پس یه بار دیگه میگم از نقطه 21 که خط اتو بود من به اندازه 1/4 فاصله بین 5 تا 6 رفتم سمت چپ، نقطه 22 به دست اومد. حالا این نقطه 22 رو باید به سمت بالا، به سمت خط کمر بچه‌ها گونیاش کنم. چقدرم از خط کمر میرم بالاتر بچه‌ها؟ به اندازه 5 سانت هم ادامه میدم. یعنی هم گونیا میکنم اینجا رو به سمت بالا، هم رسیدم به خط کمر باز 5 سانت هم ادامه میدم به سمت بالا. نقطه‌ای که به دست میاد برای من میشه نقطه 23. خیلی خوب. حالا از روی همین خط 22 23 از نقطه 22 4 سانت میام بالا، علامت میزنم میشه نقطه 24. بچه‌ها خطی که باید رسم بکنید، نگاه کنید، یه خطیه که به موازات 20 22، یعنی این دو تا خط باید با هم موازی باشن. خط 20 24 25 باید با خط 22 موازی باشه، یعنی فاصلش یکی باشه. اما اندازش چقدر باشه؟ اندازش 1/4 دور باسن به اضافه 1. دور باسنم 100 بود، 1/4 میشه 25، یکم بهش اضافه کنم میشه 26. پس اینجا میشه نقطه 26 من. پس این شد نقطه 26 من. پس یه بار دیگه میگم از 22 4 سانت اومدم بالا. ببینید از 20 هم همینطور، یعنی این دو تا خط باید موازی باشن. از یه طرف دیگه فاصله 24 تا 26 1/4 دور باسن به اضافه 1. این نقطه برای من نقطه مهمیه، مثل نقطه 5 میمونه. این نقطه 25 معذرت میخوام 25 من نقطه مهمیه. خب هر چقدر فاصله 25 تا 21 هر چقدر که هست که الان برای من تقریبا 20، همینقدر از نقطه 21 روی این خط میرم اونورتر و نقطه جدیدی که به دست میاد میشه نقطه 26 من. درست شد؟ پس هر چقدر 25 تا 21 بود 21 تا 26 هم باید باهاش برابر باشه. دوباره میام رو خط زانو. توی خط زانو میگفتم تو جلو 1/4 دور زانو منهای 1. حالا تو پشت میگم 1/4 دور زانو به اضافه 1 رو خطش رو میکشیم. یعنی از این دو تا خط زانو من 2 سانت میرم به سمت چپ، اختلافش میشه 2 سانت دیگه. درست؟ از این خط پایین هم همینطور بچه‌ها 2 سانت میام به سمت راست. درست شد؟ یعنی اختلافشون 2 سانته. پس توی خط زانو، از خط زانو توی خط جلو 2 سانت اومدم بیرون از هر دو طرف. در قسمت دمپا هم همینطور بچه‌ها 2 سانت میایم بیرون. پس این خط جدید برای قرمز خط الگوی پشتم هست. اعدادش هم الان براتون میذارم. اینجا میشه عدد 27 قرمزه، اینجا میشه 28، اینجا هم وسط کار 29، اینجا شد 30 و اینم 31. درست شد؟ این نقاط هم دوباره میام وصل میکنم. ببینید دوباره از نقطه 25 میام به این نقطه 27 وصل میکنم. از نقطه 26 به نقطه 30 وصل میکنم.
خب و بعد دوباره مثل الگوی جلو یه کوچولو باید اینو به سمت داخل انحنا بدید بچه‌ها، چون میفته روی قسمت رون که اضافه نداشته باشه کنار رونتون. خب اینجا هم همینطور به این حالت یه کوچولو میتونید وسطش رو پیدا کنید، 1 سانت و نیم برین داخل و این رو گودش بکنید، گردش بکنید. حالا بچه‌ها ببینید میخوام فاق پشت رو بکشم، هر چقدر که فاصله 16 تا 19 الان برای من اینجا تقریبا 20 سانته. روی این خط جدیدی که کشیدم میرم بالا و مشخص میکنم الان تقریبا اینجا میشه برای من، اینجا میشه نقطه 32 من. خب همون نقطه‌ای که قرار فاق شلوار منو به من بده. ببینید فاق رو میام در امتداد فاق جلو، همین فاق پشت میشه ولی بعد روی خط کمر تغییر میکنه. درست شد؟ یعنی باید بیاد به نقطه 22 وصل بشه بچه‌ها. ببینید به این حالت متوجه شدین؟ فاق پشت به این جلو به این حالت، این فاق پشت ببین میاد به نقطه 22 وصل میشه میره بالا. حالا میریم تو قسمت کمر، تو از همین خط از نقطه 23 هم یه خطی به این حالت عمود میکنم به این سمت. خب و بعد از نقطه 25 هم میرم بالا به این خط وصل میکنم. این هنوز کمر شلوار نیستا. پس از نقطه 24 که اومدم بالا نقطه 23 بود، باز این رو به این سمت عمود کردم. حالا میخوام خط کمر شلوار رو بکشم. بچه‌ها برای کمر شلوار از نقطه 23 به اندازه بچه‌ها 1/4 دور کمر به اضافه 3.5 یا نهایت 4 سانتی متر. ببینیم پنس پشت شلوار 3.5 سانت تا 4 سانتی متره. برای کسایی که اختلاف باستان کمرشون زیاده تا 4 سانت هم میتونن بگن، ولی قانونش 3.5 سانته. پس به اندازه 1/4 دوره که دور کمرم بود 1/4 19 به اضافه 4 سانت به اضافه 3.5 سانتش میکنم میشه 22.5. 22.5 رو میام بیرون، میام به سمت اینور میشه اینجا تقریبا. خب این نقطه میشه 33. این نقطه همون نقطه ایه که باید بیاد به باسن من وصل بشه و گرد بشه تقریبا اینجا. ببینیم به این حالت. حالا شما با خط کشی بزرگتر که بکشید انحنای گردیش رو قشنگتر هم میتونید بکشید. ببینید به این شکل میاد به این حالت. خیلی خوب، هر چقدر که فاصله 23 تا 33 هستش رو من میام تقسیم بر 2 میکنم. اینجا به اندازه 3.5 سانت هم اینجا باید بچه‌ها 1.75 تقریبا اینور میرم، 1.75 اینور میرم. بلندی پنسم هم به اندازه 14 سانت. 14 سانت میام پایین. ببینیم به این حالت 14 سانت اومدم پایین. پس گفتم پنس پشت بچه‌ها 3.5 سانت. اما اگر که ببینید اینجا مقدار بیاید همیشه بالا اینو خطچینش کنید این شکلی که کم نیارید موقعی که میخواید الگوی پشت رو پنسش رو ببندید. خب پس گفتم پنس پشت بچه‌ها 3.5 سانته، ولی برای کسایی که اختلاف باسن کمرشون زیاد باشه میتونن تا 4 سانت هم پنس رو بگیرن. اینم از الگوی پشت. فقط این الگو بچه‌ها یه دونه کنترل داره، اونم کنترل روی رون هست که حتما باید از خطی که بهتون میگم از نقطه 32 و 19 این دو تا نقطه، یه نقطه 32 و نقطه 19 به اندازه 5 سانت میایید پایین. 3 تا 5 سانت، حالا معمولا 3 تا 5 سانت کافیه. حالا اینقدر میام پایین بچه‌ها به اندازه 3 سانت و 5 سانت میام پایین. ببینید من 2 تا خط میکشم اینجا تقریبا بچه‌ها هول و هوش رون شما قرار میگیره. ببینید یه دونه توی الگوی پشت کشیدم، یه دونه هم تو الگوی جلو میکشم. الگوی جلوی من تا اینجا بود. درست شد؟ این 2 تا خط رو پس به اندازه 3 سانت و به اندازه 5 سانت میتونید بیایید پایین و 3 تا 5 سانت میتونید بیاید پایین و 2 تا خط میکشید، یکی از نقطه 19 یکی از نقطه 32. این 2 تا خط رو بچه‌ها باید با هم جمع بکنید. وقتی که جمع کردین از دور رونتون یه مقدار باید بیشتر باشه، یعنی کیپ هم نباشه. از دور رونتون باید حداقل 3 سانت بیشتر باشه وقتی با هم دیگه جمع میکنید این 2 تا خط رو، به خاطر اینکه تنگی رون بهتون نده. این کنترل این الگوه و الا بقیه چیزای الگو فوق العاده زیباست، فوق العاده قشنگ میشه. یه کاری هم که میتونید پایین شلوار بکنید، میتونید به اندازه 1 سانت و نیم توی الگوی جلو بالا بیایید. خب و به خط پهلو وصل بکنید. خیلی کار خیلی شلوارتون رو زیباتر میکنه. روی خط پشت میتونید به اندازه 1.5 سانت پایین برین بچه‌ها و ببینیم به این حالت. همینی که الان بالا اومدین تو پشت میرید پایین و به این شکل پایین الگوتون رو به این حالت برش بزنید. شلوارتون خیلی خوش فرم تر وای میسه.
خب نکته آخر این که بچه‌ها وقتی که الگوی پشت و جلوتون رو کشیدین، الگوی شلوارتون کشیدین، حتما از خطکشای منحنی استفاده می‌کنین و الگوتون رو آرایش می‌کنید. الگوی شلوار مخصوصا تو این قسمت‌های باسن احتیاج به آرایش داره. این دیگه هنر دست شماست که این مثلا خطکش منحنی رو بچه‌ها می‌ذارین. حالا این الگو کوچیکه، قشنگ این کنار باسن تیزیاش رو با خطکش منحنی باید بگیرید، فرم قشنگی به الگوتون بدین که وقتی خودتون الگو رو درآوردین متوجه این زیبایی فرم الگو بشید. یعنی چون بالاخره هر کاری کنید اینجاها شکست بوده دیگه، خط بوده رو شکست بوده. به کمک خطکش‌های منحنی قشنگ کناره‌های باسن رو یا فاق رو اینها رو فرم بدین و فرم خوشگلی به دست بیاد. خب اینم از الگوی شلوار. امیدوارم که الگو رو بکشین چون خیلی الگوی خوشگل و قشنگی بهتون میده. خیلی راحت بود، دیدین که کشیدنش اصلا کاری هم نداشت، خیلی راحت بود و من با عدد پیش رفتم، با شماره گذاری پیش رفتم که براتون راحت‌تر هم باشه. برای اینکه این الگو رو بتونید استفاده کنید میایید پوستی میکنید، یه دونه پشت و دوباره پوستی میکنید یه دونه جلو. یه بار برای خودتون الگو بکشین، هر شلواری که میخواید روی همین الگو پیاده کنید. از این به بعد شلوارهایی که من میخوام بهتون آموزش بدم رو همین الگو پیاده میکنم. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. با کامنتاتون و لایکاتون بهمون انرژی بدین.